به نام خدا با سلام. من زینب صبحی رستمی هستم، بچه بیشهر. من امروز در خدمت شما دارم که کی پلو بیشهری شم درست کنم. ندو میشم سلیقه کنه مورد پس، ولی به نظر من خیلی غذای خوشمزه است و دلچسب، پر از انرژی مثبت. اسم کی پلو مازندرانی رو حتما شنیدید، اما احتمال اینکه خورده باشینش خیلی کمه. امروز روز مادره و به همین مناسبت زینب خانم قراره کی پلو برای بچه‌ها بپزه. این غذا معمولا تو رستوران‌ها پیدا نمیشه. برخلاف تصور رایج، کاملا گیاهیه و از گوشت و مرغ در پختش استفاده نمیشه. برای شروع به تعداد همه برنج تارم رو پاک میکنه، با آب میشوره و میذاره که خیس بخوره. نمیخوام بشوریم گیر و یه باب سرد شرمی، بعد یک کتری هم آب جوش شرمی داغ به جای این آب اون آب شرمی دونه دارون که دونه قشنگ تازه باشه، مثل انگار شب باشه. منم با آب سرد شرمه به من گدبایه با شننجان و شننوا هستم. کلی از اینا تجربه یاد بگیرم. از اینکه برنج با بسم الله بشوری، با قل هوالله بریزی پایین، اصلا بدون بسم الله الرحمن الرحیم گن برنج نباید بریزی. برنج دونه به 4 دست بشوری، زیاد نمون بشوری. اگه بشوری بنه اون طعم و ویتامین شونه. بسم الله الرحمن الرحیم. این الان آبی جوش اگه آبی جوش گرمه، تمام کانون زندگی ها گرم باشه، رفتارها برخوردها گرم صمیمی باشه، می بچه های باشه. آبی جوش به خاطر دونه گربا. پیاز روسی بیارم پایین که نیشم کشتن. پیاز محلی مال رویانه، دستنجی می برارزنه که اینم خودم نیشتم شو روسی رو کنیم. ده لیوان برنج دونه که بده 1 کیلو پیاز غذا درون امروز داریم. هر کجا هستیم خدا پشتیباناتون رو با دعای خیر همسرت آقابت خیر بشید. روز بر شما مبارک. خدا بسید. اما 7 بچه بیمون، 8 بچه تهران دنیا بیمون، 4 تا بابا مامان، 3 تا دیگه 4 تا نینا بابا مازندرانی، 3 تا دیگه بابا مامان. میخواه تهران دنیا بیمون. دیگه من که فارسی صحبت کنم، باقی دیگه باز نه بابا مازندرانی. خدایا چه نعمتی هدایی من امروز به درگاهت شد. پیاز آب گرم زندنه که تندیش بیته باشه، چشم اشک نه. حالا کی پلو بعضی کنه ما گوشت کنیم، ولی من که چشم باز کردم یادنه کی پلو رو با پیاز داغ و آغوز فراوون بعد با نیم دانه اصلا گوشت زعفران، حالا یه سری شاید به خاطر زعفران به نظر من طعم کی پلو رو عوض کنه، چون به پیاز داغ دانه با زیره فراوون، زردچوبه باید فراوون داشته باشه. 2 تا ادویجات بیشتر دارن، زیره و زردچوبه. مزه‌ش هم چون اینجوری خوردگاه کنی مثل ماه شب اول. ماه شب اول چقدر باریک قشنگ آسمونی اشنی اون مدلی باشه. بعد طرز خورده کردنش هم روش دانه، نباید هر دمیلی خورده کنی، یعنی اینوری، چون هر خورده کردن پیاز تو غذا یه طعمی دنه.
آره من که اینجوری یاد دارم این آقا، من 18 سالم بیام این آقا خود بیام 97 سال بیه که از دور دنیا برده. خیلی من دستگرد دایم خیلی چیزا ازش یاد بگیرم. نوه اول خونم بیمه منم میمار 7 بچه داشتم، من 10 بچه بیمه به خاطر اینکه مدرسه نشون بچه ها رو دادم سخت به زندگی نظر کردم کلاس 6 ابتدایی خرداد بیرم که دیگه مدرسه نشم، یک روزه بیرم کلاس 6 ابتدایی کلاس 47 بیرم، کلاس دوم روزه بیرم به خاطر این وگرنه مثل 46 باشه کلاس 6 ابتدایی بیرم. اصلا کلا بچه بیشرمه، یعنی 15 کیلومتر خانه به بیشهر میزادگاه رستم کلا کیپلا چون زرد قشنگ خودش، بعد کی هم باید کی کله باشه، تنه پایین نه بعد اون تنه بالا. این کویر گانه رشتی کوی نکام خدا را این کی اساس رشتی کوی خانم فلانی کوی دانی اره رشتی کوی خانم من مینا پیاده و اونجا نیش بیمه اینجا خواستم پیاز بسنم میچش اون یمو میچش اون یمو بعد گفتم یه چیزی گفتم بعدم لا اله الا الله اینم شانس خود میچش اون ندید مثل خل نازک نارنجی هستی واقعا نازک نارنجی به مینا کرد کیپلا نخورد. آره دقیقا کیپلا اصلا نخورده. من خودم تا الان نخوردم. نخوردی؟ افراد اومد امسال 3-4 بار مینا درست کردیم من افراد یه دفعه موسیقی بود خیلی خوشمزه است. اول باید بشورم بعد ریزه کنم پوسته کنم نبود. اینا عروسی پلو چلو گوشت لبه کباب هم لبه کباب گوشتان خورد کردن لبه دله پت تا این اون خشک بشه. بعد بغلم جای دیگه آلو اینا آماده کردن با پیازا یشتنی ببر یکی گوشت خالی خواسته یکی گفت آلو قیسی بغل باشه. چای هم خانه کف نکنه باید اول آب جوش نکنی بعد بینه چایه اونجوری کف نکن. الان اینجوری آزمایش کن. من چو کنم اگه تی چوی کف کنی تی شما سری راد کرد. امروز ادای من روزی فراوون هستم از تو ممنون. تر قسم به زمین و آسمون قرار نداره از بندگانت رو بر نکن. بردم این حلیدار ببریم بیام اون خواندلم ها یا دائما میدونم هیچ کس تنی مربارت تو خدا قوه در بازه کردم بیام این درمون بدیم رادیو روشن بیه هنگی به نام خداوند همیشه ستایش خدا قوه. اصلا من ندونی چجوری میره برمه بایده بسم الله الرحمن الرحیم میره خنده بگم خدایا این رادیوم بشنوسی صدا را. آغوز میشکنه تو بیل آروم آروم پایستر خوشه من آغوز میشکنه اینا بریم مزه کیپلا به آغوزه هیچی نبود. من دخانه بودم الان سخم شیمه خانما توضیح دامه اگه گردو آغوز گوش چخ کرده باید اون مگمه خانه شومی نیست. این آغوز که در دوسته تو در رحمت باز کن به توی همه بنده ها بسید می بچه ها اونا که هر آرزویی دارن. قشنگ من گردوها باید توی هاون خورد بشن به اندازه‌ای که به دندون بیاد ولی خیلی درشتم نباشه. آغوز بله دکتل باشه، پیازم باید مثل ماه شب اول باشه، بعد کدوشم باید اندازه
نقل سر عروس میریزم. اینجا زندشوی خالیه میرم. وقتی که پیازها به اندازه کافی سرخ شدن، 3 قاشق چایخوری زیره سیاه و 2 قاشق چایخوری زردچوبه هم اضافه میشه. الان باید آروم تک بره که عطر بوی جلد نپیچه. خیلی آروم. روغن اونجا داره. بلم بالا روغن اونو من بعدی مونتم. بسو بروته بره به هم بزنم من کهی بشکنم. کهی سربم بینم. مبارک انشالله. که عروسی تونی ببودی. آش پشت با بابیجی بسو خوبه؟ خوش تیپ من خوشمزه دهنه همه رو او کافنه. کدوی کهی پلو به گفته زینب باید از چین اول باشه و بافت سفت و محکمی داشته باشه. هیچی سخت نیست اصلا. الان دورت بگردم. انشالله رزق روزی شما زیاد می مجلس قشنگ برپا باشه. اون رشته که دونه باید بیته باشه. می کهی پلو خوره باشه. گردو و پیاز بعد تفت دادن از تابه خارج میشن و بعد نوبت میرسه به خورد کردن و تفت دادن کدوها. بوره اسکندی الانم در رزه کنه چون اینجا زخیمه با اینجا خیلی فرق کنه. این اول سرخ کن به اینجا تفتمه بعد اینا رو اینا رو این چلفته رو یه خورده با حمله با اینا خورده کنی سوار پیاده بونه. حتی اونه حتی نبونه. ساریه یا بشن کهی پلو با سرابی ها اینجوری درس نکن. یه جوری درس کن. آها میگم سیر در ساره. من یه نخونم سیر داشت. حالا کهیماس بخوردی رستی؟ حالا باید این مودی بگیریم. حالا این وسط اینجوری نمیدن با اون قطی نمیدن. ای بابا بوده قطی باید خوشمزه که بدونی چی بود. کدوها نباید له بشن. بعد از 5 دقیقه تفت مخلوط گردو و پیاز بهشون اضافه میشه. خدای مهربونه. قدر دوی ما امروز زودی پرد.
در مخوتون اینم برم کرده. خب ما خوشمزه میکای پلا نه تو میشه زبون جلو و حفظه. برای تعدیق بعد از افزودن روغن یک قاشق چایخوری زیره سیاه ساییده شده و یک قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنه. تیپ اونجا زردچوبه من بود بده. خوشتی این زیره مولینکس وزونه اون تو نیه. حالا لایه برنج و مواد توی دیگ قرار میگیرن و سرآخر دیگ برنج رو میذاره روی آتیش تا دم بکشه. چوبو بیا بزن بدیم. باشو چوبی تنم پاک کن. انشالله که همیشه در حال ترقی پیشرفت به خاطر اینکه پلا دل باز باشه وجود تنتون باشه به خاطر این همینجا باش خوشمزه خوشتم همه منتظرم. دستت بده بود قشنگ من اسمشو چه مرجان هلند. خوش اومدین این چه خطیزی خوبی. به ازای هر نفر یه نیمرو آماده میکنه و یه کاسه رب به انار شیرین آخرین مکمل کیپلاست. ماشاءالله حالا بکن. سالش شد من اومدم اینجا. خدایا شکر چه روز خوبی بود. دوستتون دارم با تمام وجود. مبارک. میبالم به شما میبالم به خودم. دوستتون دارم با تمام وجود. افتخار میکنم که بچه های خوبی دارم. عروس خوبی دارم. یه نوه دارم شنگول منگول. یا آقا فرید داریم که حبه انگول. حال دست درد نکنه خیلی خوب. اونه بچشین اول ببینید. میرا جون دوست داره؟ اگر از تماشای این ویدیو لذت بردین لایک کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید.